در مورد چیزی مثلا اگه کسی نیاز داشته باشه پزشک عمومی بهش همون دولت به محض ورود میده یا خودت باید بگردی دنبال پزشک؟ اون چجوریه؟ پزشک مثلا شخصی نداریم. یه سری پزشکا هستن مثل ایران که مطب دارن و ما میتونیم بریم همون روز ویزیت بشیم. بعد دندون پزشک هم همینجوریه؟ باید خودت بگردی پیدا کنی بری؟ اوکی. هر جا که خودت پیدا کردی میتونی. آب و هواش هم که گفتی تابستون شرجی بارونی. بعد خب همین مثلا آب و هواش متفاوته یه ذره، باعث میشه که تو نیاز داشته باشی ویتامین های متفاوتی مصرف کنی. من اینجا چون در طول روز بیشتر تو محیط داخل ساختمون هستم، ویتامین دیم پایین بوده. قرص ویتامین دی و قرص آهن مصرف میکنم با چند تا مولتی ویتامین، به خاطر اینکه فکر میکنم تغذیه‌ام خوب نیست زیاد. و اینجا مثلا حالا نه نروژ، سوئد رتبه شماره 1 داره توی این تفکیک زباله اینا. بعد حتی مثلا جوریه که زباله رو از بقیه کشورها میگیره، یعنی یه جایی میخره که چیز کنه، بازیافت کنه. حالا مردم کره هم به این تفکیک زباله اینا اهمیت میدن یا نه هرچی همه رو قاطی پاتی میکنن؟ اینجا تفکیک زباله خیلی جدی گرفته میشه و ما باید پاکت زباله مخصوص از سوپرمارکت محله خودمون بخریم. زباله های خوراکی رو جدا بندازیم دور و زباله های پلاستیک و کاغذ مقوا و شیشه و این چیزها رو هم باید جدا جدا بریزیم توی سطلای بازیافت ساختمونمون و خیلی اهمیت میدن به تمیز نگه داشتن محیط زیست و تفکیک و بازیافت و اینها. و هزینه زندگی و اجاره اونجا چجوریه؟ هزینه ها یکیش شهریه دانشگاه هست که نسبت به هر دانشگاهی که میریم متفاوته. دانشگاه هایی که رنکینگ خیلی بالاتری دارن شهریه هاشون هم خیلی بالاتره. بعد خوراک، پوشاک، خرید خونه و اینجور چیزا ماهیانه برای من بین 500 تا 700 هزار وون هزینه میگیره. مسکن میشه خوابگاه گرفت یا خونه اجاره کرد. خوابگاه دانشگاه ما ماهیانه حدود 200,000 وون هزینه اجارش هستش که این البته خیلی کمتر از بقیه دانشگاه ها. من شنیدم که دانشگاه های دیگه بین مثلا 400,000 وون تا 500,000 وون هزینه خوابگاهشون هست. و هزینه اجاره یک اتاق سویت وان روم که بهش میگن اینجا باید پول پیش بدیم بین 5 تا 10 میلیون وون، بسته به اینکه ساختمون چقدر نوسازه و متوسط 500,000 وون اجاره ماهانه هست. توی شهر سئول مناطقی که نزدیک مترو و دانشگاه هستن کمتر از این هم میشه پیدا کرد، ولی حالا یا ساختمون قدیمیه یا تمام وسایل رو نداره یا محله‌ای هست که دوره از حمل و نقل عمومی، ولی این متوسطش بود. بعد حمل و نقل عمومی میشه استفاده کرد که خیلی ارزونه. هر بار که کارت میزنیم 1500 وون هزینهش هست حدودا. و دیگه تفریح و سفر و اینجور چیزا هم بستگی به هر شخصی داره که چقدر بخواد هزینه بکنه. بیرون غذا خوردن، رستوران رفتن یه چیز بین 10 تا 40,000 وون هزینهش میشه. بعد نمایشگاه های تفریحی بلیطاشون حدود 20,000 وون هست. موزه ها که رایگانن یا خیلی ارزونن. و سفرم که میشه تا از 200,000 وون میشه سفر رفت مثلا 4 روز. و کنسرت و نمایش موزیکا بلیطاشون حداقل 100,000 وون و این چیزا میشه. و الان من سنسی از وون ندارم، سرچ نکردم. میشه مثلا بگی یعنی با تومن مقایسش کنی چقدر میشه؟ تومن نمیدونم ولی دلار مثلا $1 1400 وونه. آره اینجوری بهتر شد. بعد در مورد ماشین چی؟ مثلا اطلاعات داری اگه گرفتن گواهی نامه، بعد آیا کسی میتونه با داشتن گواهی نامه ایران اونجا تبدیل کنه یا باید از اول چیز کنه؟ میدونی؟ میشه گواهی نامه ایران رو تبدیل کرد اینجا، اینو میدونم، ولی دیگه
باقی شرایط ماشین گرفتن رو زیاد اطلاعی ندارم چون ماشین ندارم. و در مورد خرید خونه چی؟ مثلا اگه خودت بخوای خونه بخری در مورد اون اطلاعات داری؟ اونم نه متاسفانه. اوکی. و شاید چند سال دیگه انشالله. در مورد خب حالا بیام حرف بزنیم مقایسه کنیم پایتخت و با شهرهای دیگه، مزایا و معایبش اگه چیزی هست. لحظه من نوتامو پیدا کنم. پایتخت خب شهر سئول، همونطور که گفتم تقریبا نصف جمعیت کره جنوبی توی شهر سئول و اطرافش زندگی میکنن. واسه همین خیلی شلوغه، هر جا میری آدم زیاده و هر فعالیتی که بخوای انجام بدی باید در کنار صدها هزاران نفر دیگه انجامش بدی. هر فستیوالی که میری مثلا بعضی رستوران رو با صف وایسی اینجوریه. بعد هزینه‌های زندگی تو سئول بالاتر از بقیه شهرها، مثلا اجاره اینجا 2 برابر شهرهای کوچیک‌تره. و آلودگی هوا داره، همینطور آلودگی صوتی به خاطر خیابونا و اینها. ولی خب خوبیاش اینه که امکانات بیشتری داره، دانشگاه‌های مهم، شرکت‌های مهم اینجا هستن، همه مراسم و فستیوالا و این چیزا، کنسرت‌های مهم اینجا برگزار میشن. امکانات رفاهیش بیشتر از بقیه شهر. در مورد غذا یه ذره حرف زدی و خب در مورد رستوران یه ذره حرف زدی. در مورد چه حرف بزنیم؟ به جز این که گفتی غذاهاشون تند و ترشه و یه ذره شاید به ذائقه ایرانی نخوره، آیا غذای مخصوصی دارن که مثلا ما دلمون بخواد امتحان کنیم؟ غذاهاشون تند و شیرینه. ترشی زیاد دوست ندارن کره‌ای‌ها. غذاهایی که من اینجا دوست دارم مرغ کره‌ای هست. یه نوع مرغ هست که با سس سویا درست میکنن و یه نوع مرغ سوخاری دارن که اینا خیلی خوشمزه است و خیلی معروف هم هست توی کل جهان. و همینطور یه نوع برنج و سبزی دارن به اسم بیبیمباپ که من اینو دوست دارم چون گوشت نداره داخلش و مزهش خیلی شبیه غذای ایرانیه. همینطور یه نوع سوپ هست با گوشت گاو و رشته شیشه‌ای. و اینجا من غذای ژاپنی هم دوست دارم، مثلا کاری ژاپنی یا سوپ اودون ژاپنی، غذایی هم که نزدیک‌ترن به ذائقه ایرانی. من تنها چیزی که از غذاشون دوست دارم دیزاینشه. بعد غذایی هم هست که دوست نداشته باشی و نخوای اصلا امتحان کنی؟ خیلی زیاده اتفاق. من یه مشکلی که دارم اینجا اینه که اکثر غذاهایی که کره‌ای‌ها خیلی دوست دارن به ذائقه من نمیخوره. مثلا من گوشت خوک زیاد دوست ندارم بخورم ولی اکثر غذاهای کره‌ای گوشت خوک دارن، یعنی گوشت غالب اکثر غذاها همینه. دیگه رتبه بعدی میرسه به گوشت گاو و یه وقتایی هم گوشت مرغ. یه سری نودل سرد دارن که تو تابستون میخورن، یعنی آب یخ ریختن داخل نودل که من غذای خیلی سرد دوست ندارم. غذای دریایی مثل هشپا و ماهی مرکب و این چیزا یه بوی خاصی دارن که من دوست ندارم. اگه زیاد تند باشه دلدرد میگیرم. کیمچی یه بوی خاص مثلا پیاز و سیر میده یا بوی ترشی که من تو ایران هم اهل ترشی خوردن نیستم، واسه همین از کیمچی خوشم نمیاد. و ماهی خام هم علاقه ندارم. ماهی خام میخورن؟ چرا؟ ولی مثلا اگه بخوای بری رستوران جای اینا بهشون بگی آلرژی داری به یه چی یا نمیخوای بخوری، در نظر میگیرن اینو؟ آره رعایت میکنن و حتی سلف دانشگاه ما، چون ما هر بار که رفتیم من و یه سری دانشجوهای دیگه مثلا میگیم که ما گوشت خوک نمیخوایم، مثلا میشه گوشت خوکش رو عوض کنید یا به جاش یه چیز دیگه به ما بدین. و الان یه جوری شده که امسال 2 تا منو اضافه کردن، مثلا یکی از 3 تا کورنر داره، کورنر A که بریم برامون آپشن بدون گوشت خوک میذارن. الان خیلی توجه کردن به ما. خیلی خوب. خب اگه بچه ها دنبال کار
بگردن اونجا سایت کاریابی چیزی هست یا فقط باید مثلا تو لینکدین بگردن؟ کره زیاد به لینکدین اعتقاد ندارن، بیشتر از وبسایت‌های کره خودشون استفاده میکنن و کلا هر کسی که اینجا بخواد دنبال کار بگرده باید اول زبان کره‌ای بلد باشه، شرط اول هست، و تمام وبسایت هم اطلاعاتشون به زبان کره‌ای هست. حالا اخیراً چیز شده که خارجی‌ها رو مثلا بیشتر استخدام میکنن یا حالا ممکنه آگهیشون به انگلیسی هم بنویسن ولی زبان کره‌ای اصلش هست. وبسایت زیاده، وبسایت‌های مهمشون جاب کوریا و سرامین هست که از همه جامع‌ترن، ولی ایندید، گلاستور، هلو هایو، پیپل اند جاب، منپاور و جاب پلنت، اینا رو هم میشه استفاده کرد. و اگه مثلا این وبسایت ها اگه به کره نوشتن متن اون کارشونو، اگه با گوگل ترنسلیت یعنی با کروم بازش کنی گوگل ترنسلیت ترجمه میکنه انگلیسی برات یا حتمی باید یاد بگیری زبان کره رو؟ اصلا اگر بخوای کار پیدا کنی، چون مرحله بعد مصاحبه هست، مصاحبه رو با زبان کره‌ای میگیرن و بالاخره باید زبان کره‌ای بلد باشی. میشه اینا رو ترنسلیت کرد ولی بازم ترنسلیت ممکنه دقیق نباشه. اوکی، یه جوری سخت میشه فکر کنم. در مورد بیمه درمانی چی؟ یعنی در مورد پزشکا حرف زدیم که مطب دارن و خودت میتونی بهشون مراجعه کنی، ولی آیا بیمه از طرف دولت به مردم داده میشه یا چجوریه؟ یه نوع بیمه دولتی هست اینجا که مردم میتونن بگیرن و ما دانشجو هم اینو داریم. هزینه‌اش از بورسیه دانشجوییمون کسر میشه ولی دقیق نمیدونم چقدر هستش. بیمه خصوصی هم هست که حالا جامعه ترن و اینها. بیمه درمانی دولتی خوبه، وقتی ازش استفاده میکنیم و میریم کلینیک‌های عمومی خیلی هزینه‌ها کم میشه. اوکی. خب حالا یه ذره در مورد درآمد حرف بزنیم. درآمد مردم اونجا چجوریه؟ حداقل درآمد توی کره برای کار فول تایم 2 میلیون وون هستش و کسایی که اینجا کار اداری انجام میدن بین 2 تا 4 میلیون وون حقوق میگیرن. و حالا کسایی که شرکت‌های بزرگتر کار کنن مثل سامسونگ، ال جی، اینا که خیلی بزرگن، یا مدرک تحصیلی ارشد دکترا داشته باشیم، سابقه کار یا مهارت خاص، همه اینا میتونه درآمد ما رو بیشتر بکنه. و مثلا دوست من سامسونگ استخدام شده با مدرک ارشد بدون سابقه کار، درآمد پایش 5 میلیون و 800 هزار قبل از مالیات. که خوب. بعد مردم کره همشون چیز دارن؟ ارشد و دکترا اینا دارن یا نه لیسانس هم هست؟ یه جورایی فقط با تحصیلات دبیرستان هم میتونن کار پیدا کنن؟ چجوریه؟ میدونی؟ خیلی‌هاشون هم کارشناسی رو میگیرن ولی ارشد و دکترا حالا کمتر میان، یا اونایی که کار تخصصی میخوان انجام بدن، ریسرچ میخوان انجام بدن یا میخوان شرکت خوب قبول بشن، دیگه ارشد و دکترا میگیرن. ولی با کارشناسی هم میشه کار پیدا کرد، بدون دانشگاه هم کار جنرال میشه پیدا کرد. بعد باز کردن حساب بانکی برای ایرانی‌ها آسونه اونجا یا خیلی سخت میگیرن کشش میدن؟ برای ایرانی‌ها یک سری بانک‌ها خیلی اذیت میکنن، اصلا حساب نمیدن یا خیلی طولش میدن، ولی یه سری بانک‌های دیگه هستن که راحت‌تر میگیرن، یعنی خیلی سلیقه‌ای هست، فرق داره این بانک تا اون بانک. و اگر که یک سری مدارک رو داشته باشیم، مثلا بورسیه داشته باشیم یا قرارداد کاری داشته باشیم، راحت‌تر است. من که دانشگاهمون بهمون قرارداد کاری و بورسیه میده، بعد از اینکه کارت اقامتم گرفتم تونستم حساب باز کنم، کارت اعتباری هم تونستم بگیرم و پرداخت آنلاین برای خارج از کره، مثلا وبسایت‌های خارج از کره هم میتونم انجام بدم چون درخواست دادم بعدش. من یه سوال دیگه، این حساباشون بسته به اینکه سنت چقدر باشه یعنی فرق میکنه؟ مثلا اینجا برای زیر 28 سال حساب بانکی جوان دارن، برای بعدش میشه پلاس. اونجا همچین چیزی هستش یا مثلا یه حساب بانکی، یه مدل حساب بانکی برای همه؟ من نشنیدم همچین چیزی، فکر کنم یه مدل بیشتر میکس برای همه. اوکی.
نرخ بیکاری و تورم اونجا چطوره؟ من اینا رو نمیدونستم، گوگل سرچ کردم قبل از اینکه این مصاحبه رو داشته باشیم. نرخ بیکاری اینجا 3%، که نمیدونم، حالا سرچ کردم ایران 9%. اینجا هم 3% تقریبا. نرخ تورم نسبت به سال پیش 2%. ولی خب اینجا از 3 سال پیش که من اومدم متوجه میشم که مثلا قیمت مواد غذایی و خرید هر که میرم نسبت به 3 سال پیش خیلی زیاد شده. به خصوص کرونا و بعد جنگ اوکراین هزینه انرژی، اجاره ها، همه چی خیلی اضافه شده. یا اونجوریه. در مورد انواع ویزا یه ذره حرف بزنیم و شرایط اقامت اینا. ویزاهای کره تا جایی که من اطلاع دارم، کسایی که میان کالج زبان کره درس میخونن ویزای D4 دارن. D4 رو تا جایی که من شنیدم نمیشه به ویزای کاری تبدیل کرد، ولی میشه به ویزای D2 دانشجویی تبدیلش کرد. بعد دانشجو بعد از اینکه ویزای دانشجویشون تموم شد، هر بسته به اون نوع شغلی که میخوان انتخاب کنن ویزای کاری سری ای رو میتونن بگیرن که خیلی انواع مختلفی داره. و بعد از اینکه ویزای ای رو گرفتن، اگر امتیاز جمع بکنن میتونن ویزای اقامت نیمه دائم یا F2 بگیرن. ویزای F2 یه سیستم امتیازی داره بر اساس سن، سطح زبان کره‌ای، رزومه تحصیلی و کاری، مقاله و ثبت اختراع، سطح درآمد و مدرک کلاس‌های زبان کره دولتی KIIP. این امتیاز رو اگه برسه میشه ویزای اقامت نیمه دائم F2 رو گرفت. و بعد از F2 باز حالا یک سری قوانینی هست که میشه این رو تبدیل به F5 کرد. F5 اقامت دائم هست، یعنی F5 رو که بگیری میتونی اصلا جای کار نکنی یا هر کاری که دلت میخواد انجام بدی و اینو میشه هر 10 سال تمدید کرد. یه جورایی شهروند دائم کره میشی. و بعد از F5 که گرفتی میتونی درخواست پاسپورت کره‌ای بدی، ولی قبلش یه آزمون کتبی هست و یه مصاحبه هست که اونها رو اگه قبول بشی میتونی پاسپورت کره‌ای بگیری. در مورد تورم و بیکاری اینا حرف زدیم. حالا مالیات چی؟ مالیات اونجا خیلیه؟ تا جایی که من تحقیق کردم مالیات برای خارجی هایی که ساکن کره هستن و از یک شرکتی حقوق میگیرن 19% ثابته. و کسی که اینجا بیزینس دارن یا فریلنس هستن 3.3% هست. ولی خود کره‌ای‌ها حالا میتونن تا 5 سال مالیات نرخ ثابت بدن، ولی بعدش دیگه یه مالیاتی هست که هرچی درآمد بیشتر باشه سطح مالیات هم افزایش پیدا میکنه. اینجوری افزایشی هست که جدول‌هاش توی اینترنت هست، میشه پیدا. خب آتی جون، خیلی ممنون بابت وقتت و این اطلاعاتت و پاورپوینتی که درست کردی. ما اینا رو توی ویدیومون میذاریم که شما بهشون دسترسی داشته باشین. همچنین بچه ها، آتی یه پیج اینستاگرام داره که از جاهای زیبای سئول و حالا سفرهایی که میره برای دیدن عکس و ویدیو و کلیپ میذاره. خیلی قشنگه، اگه خواستید چکش کنید. ممنون که با ما توی این ویدیو همراه بودید. روز خوبی داشته باشید.